سلام خدمت همه دوستان. ببینید دوستان، نمودار فرانک سوئیس رو داریم که نمودار میتونه از اینجا بیاد کف رو بشکنه و به روند نزولی خودش ادامه بده. ولی چیزی که ما پیش بینی میکنیم، چون ما روند ریزشی داشتیم و قله ها و نقدینگی هایی داشتیم که هنوز نقدینگیشون آنت نشده و تخلیه نشده و پتانسیل بازار همیشه به سمت یک نقدینگی وجود داره. نمودار میتونه برای زدن این نقدینگی ها حرکت صعودی داشته باشه، ولی بذارید من یه 4 ساعته رو ببینم. باز توی 4 ساعته هم همه این نقاط میشن نقدینگی و ما پایین نمودار بخوایم نگاه کنیم نقدینگی خاصی نداریم که نمودار بخواد به سمتش حرکت کنه، ولی امکان داره به سمت پایین هم حرکت کنه. خب مسئله بعد اینه که برای ترید امروزمون از ساعت چند؟ ساعتی که تایم آسیبه بوده از اینجا. خب ببینید اینجا امروز تایمی که ما داخلش هست. میخوایم یه جوری باشه که بتونیم روند تایم نیویورک رو بتونیم بگیریم. که میبینید روند امروز نزولیه و اگر تا ساعت 4:30 نمودار بتونه تا 50% این گلف بریزه، یعنی تا اینجا نزدیکترین ناحیه‌ای که ما به این نقطه داریم، یعنی تا 88 تا اینجاها اگر نمودار ریخت، تا این ناحیه نمودار ریخت و به ما نشونه صعود داد، میتونیم اینجا بای بگیریم ساعت 4:30 به بعد. الان تو تایم لندن، خیلی تو تایم نیویورک، و اگر اومد تا ساعت 4:30 این ناحیه رو رد کرد دیگه میریزه تا اینجا. اگر این ناحیه رو، این گره قیمتی رو رد کنه قیمت، یعنی این ناحیه رو اگر که رد کرد، پتانسیل اینو داره که تا اینجا ریزش داشته باشیم. و یک فرضیه دیگه هم محتمله که چی بشه، که امروز قیمت همینجوری حالت رنج داشته باشه و فردا نسبت به این ناحیه واکنش نشون بده و این سقف رو بشکنه. کلا دید کلی ما برای این هفته یک روند صعودی برای CHF. خب امروز هم متاسفانه نتونستیم روی بازار ترید کنیم. ببینید ما امروز توی تایم نیویورک 2 محدوده رو داشتیم که میتونستیم روی این 2 محدوده ترید کنیم. محدوده اول با حجم کم، محدوده دوم با حجم بیشتر، که هیچ کدوم از این 2 ناحیه رو هانت نکرد و قیمت به سمت بالا حرکت کرد و ما نتونستیم این ترید رو بگیریم. هیچ عیبی نداره، هیچ اشکالی نداره، انشالله روزهای بعد. خب ببینید ما یک به قولی زمینه هم از فردا داشته باشیم که ببینیم قیمت چجوری میتونه حرکت بکنه.
ببینید بالای قیمت محدوده خاصی وجود نداره که قیمت بخواد به سمت بالا حرکت بکنه. من قسمت پایین نمودار قیمت دو تا گره قیمتی خیلی محکمی داره، خیلی مهم، که میتونه به این سمت بیشتر کشیده بشه. پس برای فردا اگر که خیلی خوش شانس باشیم نمودار یک همچین حرکتی رو مثلا به ما بده، اگر خیلی خوش شانس باشیم قیمت یک همچین حرکتی رو به ما میده که توی گام اول شاید تا این محدود قیمت بیاد بالا و توی حالت دوم اینه که قیمت محکم این گره قیمتی رو بشکنه، این گره قیمتی اول رو این رو بشکنه محکم و بعد از اون خودش رو به محدوده دوم برسونه، این باید بیاد بالا. خب شاید هم یک همچین اتفاقی بخواد توی قیمت بیفته که این دوتا حالت رو ما آمادگی 100% رو داریم برای هر دو حالت. ببینید دوستان، اینجا میشه محدوده پر ریسکتر محدوده پر ریسک، اینجا میشه محدوده با ریسک کمتر. ما دو تا محدوده داریم، محدوده اول پر ریسک، محدوده اول کم ریسک. ببینید اینجا باید مدیریت سرمایه داشته باشیم، اینجا هست که باید مدیریت سرمایه داشته باشیم، به موقع ریسک فری کنیم، به موقع پارشال کنیم که به امید خدا توی دراز مدت توی بازار بتونیم زنده بمونیم. خب یه خلاصه هم از کل بازار بگیم. ببینید این هفته که ما هستیم احتمال داره که قیمت بخواد توی این محدوده بازی کنه، توی این محدوده کل این هفته بخواد توی این محدوده بازی کنه. اگر هم نگاه بکنیم ببینید اگر بخوایم بگیم که مثلا نمودار از اینجا توی هفته میاد اینجا بسته میشه، دقیقاً اندازه یک نمودار هفتگیه، یعنی حرف ما غیر منطقی نیست. ببینید دقیقاً اندازه نمودار هفتگی، دقیقاً اندازه این نمودار هفتگی که خیلی دور از ذهن نیست که بخواد این اتفاق بیفته، که اگر این اتفاق بیفته ما بسیار خوش شانسیم و میتونیم تقریبا 2 تا الی 3 تا پوزیشن بای و یه دونه پوزیشن سل بگیریم. خب تا فردا شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شبتون بخیر و پرسود باشید. نمی‌کردم